هنوز درون شماست. دیر یا زود چیزی ما را به مسیری ویژه فرا می‌خواند. شاید این چیز را علامتی بدانید که در کودکی به صورت پنهانی، به شکل یک افسون یا رویدادهایی عجیب و پشت سر هم به سراغتان آمده. این همان کاری است که باید به انجام برسانم. این همان کاری است که باید به دست بیاورم. این همانی است که هستم و امثال اینها. همانطور که بزرگتر و پیچیده تر می شوید، اغلب ارتباطتان را با سیگنال های وجود بدوی خود از دست می دهید. این سیگنال ها زیر تمام موضوعاتی که مطالعه کرده و یاد گرفته اید مدفون می شود. قدرت و آینده شما می تواند به پیوند دوباره با اون هسته اصلی و بازگشت به اصلتان باشد. باید در پی هر گونه نشانه از چنین گرایش‌هایی در سالهای ابتدایی زندگی خود باشید. رد آن را در واکنش‌های غریزیتان به چیزی ساده، در میلتان به تکرار فعالیتی که هرگز از آن خسته نمی‌شوید، در موضوعی که کنجکاوی بیش از حد شما را برمی‌انگیزاند و در احساس قدرتی که انجام کاری خاص در شما ایجاد می‌کند بیابید. این گرایش و اصالت همچنان درون شماست. قرار نیست چیزی را از صفر خلق کنید. صرفاً باید کاوش کنید و آنچه تمام این سالها درونتان خاک خورده است رو بیابید و بیرون بکشید. اگر در هر سنی با این هسته اصلی ارتباط بگیرید، دوباره زنده خواهد شد و مسیری را برایتان باز خواهد کرد که به رسالت غایی زندگیتان منتهی می شود. قانون روزانه روز 4: از کسی که کودکی شما را به یاد دارد بپرسید که چه چیزی از علاقه‌مندی‌هایتان به یاد دارد. با برخی از این اشتیاق‌های ابتدایی دوباره آشنا شوید.